بازی دروازه خود را آنها از گل امین نگاه داشتند. خیلی مشهور شناس باشند، چون این دست البته صاحب تاریخ خصوصان ارجمند و بار دیگر ما این هیئت را متوجه گردیدیم باید تلاش کنند برای که دروازه خود را باز در قلف نگاه بدارند. هیئتی دارند و البته اونهایی که در ذخیره هم خوب را برآمدند. یعنی امروز دوئل تاکتیکی سرمربیان هم خواهد بود. بیاید اکنون متوجه شویم دوستان عزیز به هیئت اساسی هر دو تیم و آغاز میکنیم از دسته تبریز اسلامov. توپ را اینجا میگیرند بازیگران دسته رگرتده است. بخواهید وناکنی حمله را ادامه دادن میتوانند. فریمپونگ و ضربه با طرفی دروازه چگونه امکانیت خوب و شرفجان صالح توجه میکنیم به همین هجوم. پرتاب به طرف علیشیر جلیلوف ضربه و توپ اینجا بالاتر از دروازه از میدان بیرون میرود. پرتاب به داخل جریمه گاه رسانیده می شود و دروازه‌بان ابراهیم اسمیخ خیلی خوب حرکت میکند. فریمپونگ و سرعت بلندی و فریمپونگ وارد جریمه گاه می شود. حمله خوفناکی رگرتده است. اکنون خیلی زیاد توپ را در نظر خود نگاه داشت ولی حمله ادامه خواهد کرد. ضربه با طرف دروازه و حمله ادامه خواهد یافت. ضربه کنجی توجه میکنیم با ژوزف فیون و پرتاب به داخل جریمه گاه امکانیت برای رگرتده است. پاس و این با ضربه کنجی جنب بست میشود. جام تاجیکستان تالکارین پر از نفس‌سازی و با سیستم روشنایی تامین کرده شد. پرتاب به داخل جریمه گاه امکانیت است. ضربه به طرف دروازه و گل. علیشیر جلیلوف اولین نفر می شود که با دروازه دسته رگرتده است در موسم جاری گل میزند. متوجه میشویم بار دیگر با این وضعیت تمدن کمالوف و علیشیر جلیلوف. علیشیر جلیلوف ضربه خیلی خوب خود را اجرا میکنند. دروازه‌بان کمی پیشتر برآمد و این حالت را برطرف کردن نتوانست. اولین نفری که در رفت موسم جاری به دروازه داد. پرتاب به داخل جریمه گاه کوشش خوب و اینجا توپ از پلو دروازه از میدان بیرون میشود. بازی دور پنجم توجه میکنیم به همین هجوم. کوشش خیلی خوبی فریمپونگ و نتوانست درست حمله را ادامه بدهد. تمدن کمال سرعت خود را بالا میکند. پاس نوبتی و امکانیت خیلی خوب برای زدن ضربه ولی که البته توپ به دروازه خالی آمد. ارسال فیروز بابیف به خط حمله. یک ضربه هم زده میشود. شورت مرادوف کوشش ضربه زنی کرد. پرتاب به داخل جریمه گاه امکانیت گلزنی ضربه و رستم یتیموف دون عطایی. پس به خط حمله ضربه به طرف دروازه و رستم یتیموف. ارسال نوبتی به داخل جریمه گاه رسانیده می شود. کوشش‌ها در خط حمله ادامه دارند. فیروز بابیف ضربه مستقیم فوتبالبازی مذکور. بختیار خلندرov خیلی خوب حرکت میکند و پاس هم درست رسانیده می شود. امکانیت برای زدن گل. ضربه و گل. شرفجان صالحov بیان میکند. توجه میکنیم به همین هجوم چگونه بختیار خلندرov خود حرکت کرد. در اینجا به نظر است که ناقدر خوب بازی کرد ولی بعدا معلوم شد که توپ را خیلی خوب فریمپونگ با گذاشتن پای خود با طرف لگندر دیگری دسته ژوزف فیون داد و در نود خود پاس داد به شرفجان صالحov که در تنهایی بود. جانسون و پونگ و حملگران الچیبک رشیدبک و فودیلو برغنیف قرار دارند. امکانیت نوبتی فریمپونگ پاسیو شورت المرادوف امکانیت بهترین بود برای فوتبالبازی. علیشیر جلیلوف پاسیو شیروانی مباشویف توپ را به علیشیر برمیگرداند. حمله ادامه دارد. سوزوکی ارسالی و ضربه و گل. توجه میکنه بار دیگر شیروانی به علیشیر. بعدا توپ اینجا با ایسون و پاس خیلی زیبای ایسون. ارسال سوزوکی که تا اینجا دفاعگران دسته رگرتده از کلا باید به طرز دیگر بازی میکردند. اونها دو فوتبالباز را در قاعده بازی اینجا ویران کرده شد. باید بازیگران اوران شوند و برای اوران کردن اونها البته دوباره رقابت باید حالت قبلی خود برگردند. دوستی و برادری باید پابرجا باشد. با ژوزف فیون با ایستاده است. ابروز وحیدوف
کی بگانویچ نشان داده شد سویروف با رستم سویروف دوستان ارجمند کارت سرخ نشان داده می شود. شرفجان صالحов حرکتی و خیلی خوب پرتاب به داخل جریمه‌گاه اشاره می شود که توپ به دست فوتبالباز دسته استقلال رسید. دوباره می توانیم متوجه شویم بار دیگر این لحظه قبلی است. به نظرم شرفجان صالحов به مرکز می رود امکانات برای ضربه زنی ضربه شرفجان صالحov ولی کمی بلندتر از دروازه. احسان پنجشنبه حرکتی و به خط هجوم پاس داده می شود امکانیت است برای ضربه زنی و زدن گل سوم. بادچه زودتر قرار خود را دلوور غنیف برآورد. پاسی و عقیب و همینطور دوستان ارجمند داور صدای خود را بالا میگرداند. بازی مرکز قرار دارد دسته گرد دست باشد. بعد از این بازی در حساب خود 11 خود دارد و در زمینه سوم موقع خود را نگاه می دارد.